خوشمزه است؟ آره خیلی میخوری؟ من که نمیتونم بخورم، بده فقط کم بو کنم. خوشباله چه بویی؟ چی؟ من چرا اضافه شدم؟ این یه سطح داره میخوره، من که فقط بو کردم. عزیز دل من، شما دوتا قضیه تو ما فرق داره. تو استعداد چاقی داره، این استعداد چاقی نداره. ما هم که تنها استعدادی که رسید استعداد چاقی بود. یکی رو کم کردم این آره قربونت برم، تو الان به خاطر این فعالیت بدنی که داشتی هر چی که کالری خورده بودی سوخت. آره واقعا فعالیتم خیلی زیاد. حالا به جاش میدم دو تا چیز دیگه بخورم. آره قربونت برم، تا شب هر چی که دوست داری بخور، نوش جونت. شانس ما رو نگاه تو رو قرآن. من چرا الان واسم بچشه؟ آب که دیگه کالری نداره. آره آب کالری نداره، ولی تو قضیت فرق داره. تو استعداد چاقی داری، انقدر با من بحث نکن. باشه. آب نه حالا ارسان خب به جا شکلات بخور. شکلات؟ نه نمیخوام، من تو وضعیت کردم. الان دیگه چرا وزنم اضافه شد؟ من که ازش قبول نکردم. آقا این به شکلات تعارف کرد، به شکلات فکر کردی یا نه؟ آره. خب همین که بهش فکر کردی کالریش وارد بدنت شد دیگه. 1 کیلو اضافه کردم. بیا اصلا این همه داره میخوره، کلا 1 کیلو اضافه کرد. خب این مدل بدنشه دیگه، قربونش برم. ات بیا الان به خاطر این فعالیت بدنیشون 1 کیلو هم کم